سلام، مسیم. امروز خواهیم شمر غذای گیلانی چه کنم، سیرغلیه و پیش غذا کله کباب. امیدوارم شما رو خوش باشه و بتونید چک کنید خودت. مرغ محلی خروسه. تو از زودتر یه برم که اون دیرتر پزه، بعد اون بالام بوخته مرغ ماشینی همونی هم همین زکن نخوریدی. تار زکن ایسیم بیامن. من باید مرغ ماشینی عشان بدم. نه اندازه یه پیمانه به یه لیوان صبح خیسه کردم حدود 2 ساعت پیش. اون تا خیس بخورم من برگ سیر خورده کنم. در گیلان سیر به 2 منظور کاشته میشه، بخشی برای خود سیر و بخشی فقط برای برداشت برگ سیر. کلن اما قدیمی خیلی ریز خورده کنیم، ولی الان جوانان برای سختی کار خیلی درشت منم طبق اون قدیم از همین ماریات بگیفته‌ایم خیلی ریز خورده کنم. مقدارش هم معمولا وقتی سرخه بیامره به دسته که چقدر با اون مرغ درون تلم دو کنم. روش و اندازه خورد کردن برگ سیر در کیفیت نهایی خورش خیلی مهمه. قشنگ سرخه بی، ولی اگه درشت بود ایت ریز خوب سرخه نبی، خیلی مهمه. آره. و البته به طور سنتی این کار بدون استفاده از تخته و با مشت کردن در دست انجام میشه. بعد از خورد کردن برگ سیرها 10 دقیقه در آب سرد غوطه‌ور میشن. حدوداً 1 کیلو نیم. چون دسته‌ایه برگ سیر محلی هم دسته‌ایه. حدوداً 8 دسته بود. بعدش اونا رو میریزه توی تابه و حرارت باعث میشه آبش کم کم گرفته بشه. این سرخ شدن انقدر جمعه که بعد منه یه ذره قشنگ باید اول بنی آب خشک و بدن روغن کنه. امروز کاله کباب هم داریم. برای همین بادمجون ها روی آتش زغال کباب میشن. کاله کباب بدون دانه انار سابیده لذتی نداره. بعد اون گردو و سیر هم تو نمیار سابیده میشن. همسایه هم دیگه رو کمک کنه، چه عروسی چه مهمانی های بزرگ. تمام خانواده پر جمعیتی بیم و همیشه هم مامانش هم مهمان داشتیم زیاد. اما اشپزی از همین مامان با خالش هید. خاله واقعا خوانی محل بود، یعنی آشپز محل بود. جا موقع عروسی کی بود اما یه دنبال برای آشپزی کرد. اما مولی زیر دست زیرزینکی آشپزی یاد داشت که عمره بنشی کنیم نزدیک. نه شما بیشی بازی رو بکنیم، شما بیشی عمره مولی زیرزینکی سیم یاد نگاه کنیم یاد گفت. قدیم که انار با پوست خشک کدیدیم. من اسمی پوستش خشک بوده ولی درون من اسمی مرا یاد است مامان دستی. ولی خب طعم عشان نداشتی، خشک و خیلی. امی عروسی که من چیز چکوده و مرد خلا و مرد مار چکوده، ولی عشان رمی خلا هم چکوده. البته رشد عروسی بگیفتیم نهار آقا جان بوده که همون قیمه و فسنجون بود. دوباره شب بوشه موی باز قیمه و فسنجون. بادمجونا بعد از کبابی شدن تمیز میشن و سعی میکنه تا جایی که بشه دانه ها رو ازشون جدا کنه. چون اصلا الان بیشتر الان با دستکار کاران انجام میدیم. واقعا اشون فراموش کنیم. کاری بوده این که زود اشن از دور بشو. بعد از 20 دقیقه تفت دادن حجم برگ سیر به 1/3 رسیده و حالا وقت اضافه کردن روغنه. یه ذره شوره بود. این الان نانا و خالی باش با بارا بود کمک همینه دیگه. آشپز کمکی یعنی این من سر آشپز
بعد سابیده شدن همه مواد، بادمجون هم حسابی کوبیده میشه و سرآخر با هم مخلوط میشن. چون امروز برفه، از سبزی‌های معطر خشک جای سبزی تازه استفاده میکنه. داره بارمو هم داره، هر صدای خشک بودم مخلوطم. بسته گرمالت هم بس بسته. گرمالت بازاری نیه. دکو یکم میدو. با اندازه کردن نمک و فلفل دیگه کاله کباب آماده است. حالا 3 قاشق چایخوری زردچوبه به برگ سیرا اضافه میکنه. لپه ها در این مرحله افزوده میشن تا کمی تفت داده بشن. هفت عدد تخم اردک رو با هم حسابی مخلوط و به تابه اضافه میکنه. عشان خورده زیاد. بعد از اینکه تخم اردک ها خودشون رو گرفتن، وقت اینه که به دیگ اصلی اضافه بشن. از این به بعد چیزی بین نیم تا 1 ساعت زمان لازمه تا هم لپه ها بپزن و هم غذا جا بیفته. آبش هم اصلا کافیه نده، هر اندازه بمانه فقط لپش بفزه. برای پاک کردن برنج از روش قدیمی تبجه زدن استفاده میکنه. این تبجه تمام چوبی از مادر شوهر مسیح یعنی صدف خانوم بهش رسیده. تبجه زدن با اینکه روش سریعی برای پاک کردن برنجه، مهارت زیادی لازم داره. بویی که از سرخ شدن مایا بلند شده، عسل و لوسی رو حسابی هوایی کرده. اینم سیرقلیه، ماهی و کله کباب. اگر از تماشای این ویدیو لذت بردین لایک کنید و به دوستانتون هم معرفی کنید. ممنون که ما رو تماشا میکنید.